سلام علیکم. یک پیغام اینام شیر محمد یوانی به تمام مخلصا. الها سربلند باشید، انگشتاتون درد را نبیند. یک قصه نقل میکنیم برای حیات، قصه حیاتی. مردک سحری ای خوب میخیزه، شکمش درد میکنه. خیلی یک روزم خیلی، دو روزم خیلی نگاه میکنه، شکم دمیش کدیسته نمیشه، رنگ رو میکنه، میخیزه بانیسه میبه پیش دکتر بدرویه، میگه دکتر حادثی کنم. خیلی یک روز شکم در کرد، اینو دو روزی دیگه شید دمیش کدیسته. من نمیدونم چیکار کنم. دکتر میگه اینجا بشی مایکرو بردار، اپرات کش میمونه، اینجا نفس کش، نفس نکش. گفته کراچی براتن تو بغوزی. واه میگه سرشو میخواب میشینه، میگه چی خیر بغوزم؟ میگه براتن نه تو بغوزی کراچی. ما چیکار کردن در کار؟ گفتم من شرمنده میشم، این عبار کردن در کار. دکتر یک 5 تبلت که میتیشه، میگه انا میره بخو 15 منوت پس سر میشه. خیلی خودش میغلطه. بیچاره همین میروی ای که میاد همون تبلت کار همشه میخره راه قطی سرانداز کده رفته است. خیلی بین شهر یک شکم تو میتیا اسپید نمیکنه، میگه انا سر شده کو. میدوی طرف دوری شهر خیلی آدم بسیاری چه نگاه میکنه، کانالیزاسیا دهی کانالیزاسیا هوی ایسوسی نگاه میکنه، میره همونجا کونو میمونه، سر میتیا تپ هم چیزی از دهی دروش میرزه. این پایان دیگه از سانتکنیک دوری همون کانالیزاسی که پر کرده بوده، ایتا ریسری همون میرینه و ایتا. واه او چی جانمه، واه او چی جانمه، یکی میبینه خاکو پدر نلاد، تو صغیری، تو هیچ کس نداری. این برادر عزیز ما ایره یک آزادی دنیا کده، آدم سگ روی کده، روی کده. ایره به کدام حالت در تاجیکستان شاگردی ما رو گرفته که برادران یک سلام کن بخیر بایی. سلام علیکم برادرای محترم مخلصای یوانی، خیلی نزاخه برگشت. ما با شما هم سپریز دو براتن رحمت. این برادر هر روز ویدیوهای نو ایجانی بی ما نسبت شما روان کرده می شود. در همه حالت میبینین که همون کانال ما دا پادپیسات داشته باشین. کانال ما به نام یوانی تیوبه. همونجا میبرویه پادپیسات کرد، بالا دیگه زنگولوچه انمو زنگولوچه رو جوخن لوبای وریم شیر محمد یوانی در افیر با شماست. سربلند